نماز شام غریبان چو گریه آغازم به مویه های غریبانه قصه پردازم، به یاد یار و دیار آنچنان بگریم زار که از جهان ره و رسم سفر براندازم. من از دیار حبیبم نه از بلاد غریب، مهیمنا به رفیقان خود رسان بازم. ز کوی یار می آید نسیم باد نوروزی، از این باد ار مدد خواهی چراغ دل برافروزی. چو گل گر خرده ای داری خدا را صرف عشرت کن که قارون را غلط ها داد سودای زراندوزی. ز جام گل دگر بلبل چنان مست می لعل است که زد بر چرخ فیروزه صفیر تخت فیروزی. به صحرا رو که از دامن غبار غم بیفشانی، به گلزار آی که از بلبل غزل گفتن بیاموزی. چو امکان خلود ای دل در این فیروزه ایوان نیست، مجال عیش فرصت دان به فیروزی و بهروزی. طریق کام بخشی چیست؟ ترک کام خود کردن. کلاه سروری آن است کز این ترک بر دوزی. سخن در پرده می گویم چو گل از غنچه بیرون آی که بیش از پنج روزی نیست حکم میر نوروزی. ندانم نوحه قمری به طرف جویباران چیست، مگر او نیز همچون من غمی دارد شبان روزی. میی دارم چو جان صافی و صوفی می کند عیبش، خدایا هیچ عاقل را مبادا بخت بد روزی. جدا شد یار شیرینت، کنون تنها نشین ای شمع که حکم آسمان این است اگر سازی و گر سوزی. به عجب علم نتوان شد ز اسباب طرب محروم، بیا ساقی که جاهل را هنی تر می رسد روزی. می اندر مجلس آصف به نوروز جلالی نوش که بخشد جرعه جامت جهان را ساز نوروزی. نه حافظ می کند تنها دعای خواجه تورانشاه، ز مدح آصفی خواهد جهان عیدی و نوروزی. جنابش پارسایان راست محراب دل و دیده، جبینش صبح خیزان راست روز فتح و فیروزی.
بگذشت به بی حاصلی و بوالهوسی ای پسر جام می ام ده که به پیری برسی چه شکرهاست در این شهر که قانع شده اند شاه بازان طریقت به مقام مگسی دوش در خیل غلامان درش می رفتم گفت ای عاشق بیچاره تو باری چه کسی با دل خون شده چون نافه خوشش باید بود هر که مشهور جهان گشت به مشکین نفسی کاروان رفت و تو در خواب و بیابان در پیش وه که بس بی خبر از غلغل چندین جرسی بال بگشا و صفیر از شجر طوبی زن حیف باشد چو تو مرغی که اسیر قفسی تا چو مجمر نفسی دامن جانان گیرم جان نهادیم بر آتش ز پی خوش نفسی چند پوید به هوای تو ز هر سو حافظ یسر الله طریقا بک یا ملتمسی نوبهار است در آن کوش که خوش دل باشی که بسی گل بدمد باز و تو در گل باشی من نگویم که کنون با که نشین و چه بنوش که تو خود دانی اگر زیرک و عاقل باشی چنگ در پرده همین می دهدت پند ولی وعظت آنگاه کند سود که قابل باشی در چمن هر ورقی دفتر حالی دگر است حیف باشد که ز کار همه غافل باشی نقد عمرت ببرد غصه دنیا به گزاف گر شب و روز در این قصه مشکل باشی گر چه راهی ست پر از بیم ز ما تا بر دوست رفتن آسان بود ار واقف منزل باشی حافظا گر مدد از بخت بلندت باشد صید آن شاهد مطبوع شمایل باشی کتاب گویای ایران، ایران آدیو بوک، منظومه یگانه و جاودانی آرش کمانگیر، شاهکار بی همتای سیاوش کسرایی را برای نخستین بار به صورت کامل به دو زبان انگلیسی و فارسی با صدای سوزی زیایی و فریدون فرهندوز منتشر کرد. این مجموعه نفیس شامل دو سی دی به دو زبان و دفترچه کامل از داستان و شعر آرش به انگلیسی و فارسی به عاشقان فرهنگ ایران پیشکش می شود. منم آرش چون این آغاز کردن مرد با دشمن منم آرش سپاهی مردی آزاده به تنها تیر ترکش آزمون تلختان را اینک آماده مجویدم نسب فرزند رنج و کار گریزان چون شهاب از شب چو صبح آماده دیدار مبارک باد آن جامه که اندر رزم پوشندش
گوارا باد آن باده که اندر فتح نوشندش، شما را باده و جامه گوارا و مبارک باد. I am Arash. So began that man with the enemy. I am Arash, a freedom fighter. With the quiver's only arrow, your bitter quest is now prepared. Do not seek my ancestry. I am the offspring of torment and toil, fleeing the night like a meteor, like the morning ready to greet. Bless that robe worn in battle. Please that wine drunk in victory. May your wine and ware be blessed and pleasant. برای تهیه مجموعه آرش کمانگیر و آثار ایران آدیو بوک به وبسایت ما www.iranaudiobook.org مراجعه کرده و یا از طریق شماره های زیر با ما تماس بگیرید. هزار جهد بکردم که یار من باشی، مراد بخش دل بیقرار من باشی، چراغ دیده شب زنده دار من گردی، انیس خاطر امیدوار من باشی. چو خسروان ملاحت به بندگان نازند، تو در میان خداوندگار من باشی. از آن عقیق که خونین دلم ز عشوه او، اگر کنم گله‌ای غمگسار من باشی. در آن چمن که بتان دست عاشقان گیرند، گرت ز دست برآید نگار من باشی. شبی به کلبه احزان عاشقان آیی، دمی انیس دل سوگوار من باشی. شود غزاله خورشید صید لاغر من، گر آهویی چو تو یک دم شکار من باشی. سه بوسه که از دو لبت کرده ای وظیفه من، اگر ادا نکنی قرضدار من باشی. من این مراد ببینم به خود که نیم شبی به جای اشک روان در کنار من باشی. من ارچه حافظ شهرم، جوی نمی ارزم، مگر تو از کرم خیش یار من باشی. دلاندم که خراب از می گلگون باشی، بی زر و گنج به صد حشمت قارون باشی. در مقامی که صدارت به فقیران بخشند، چشم دارم که به جاه از همه افزون باشی. در ره منزل لیلی که خطرهاست در آن، شرط اول قدم آن است که مجنون باشی. نقطه عشق نمودم به تو، هان سهو مکن، ورنه چون بنگری از دایره بیرون باشی. کاروان رفت و تو در خواب و بیابان در پیش، کی روی ره ز که پرسی چه کنی چون باشی. تاج شاهی طلبی گوهر ذاتی بنمای، ور خود از تخمه جمشید و فریدون باشی. ساغری نوش کن و جرعه بر افلاک فشان، چند و چند از غم ایام جگرخون باشی. حافظ از فقر مکن ناله که گر شعر این است، هیچ خوشدل
نپسندد که تو محزون باشی. زین خوش رقم که بر گل رخسار می کشی، خط بر صحیفه گل و گلزار می کشی. اشک حرم نشین نهان خانه مرا زان سوی هفت پرده به بازار می کشی. کاهل روی چو باد صبا را به بوی زلف هر دم به قید سلسله در کار می کشی. هر دم به یاد آن لب میگون و چشم مست از خلوتم به خانه خمار می کشی. گفتی سر تو بسته فتراک ما شود، سهل است اگر تو زحمت این بار می کشی. با چشم و ابروی تو چه تدبیر دل کنم، وه زین کمان که بر من بیمار می کشی. بازآ که چشم بد ز رخت دفع می کند، ای تازه گل که دامن از این خار می کشی. حافظ دگر چه می طلبی از نعیم دهر؟ می می خوری و طره دلدار می کشی. کتاب گویای ایران، ایران آدیو بوک، منظومه یگانه و جاودانی آرش کمانگیر، شاهکار بی همتای سیاوش کسرایی را برای نخستین بار به صورت کامل به دو زبان انگلیسی و فارسی با صدای سوزی زیایی و فریدون فرهندوز منتشر کرد. این مجموعه نفیس شامل دو سی دی به دو زبان و دفترچه کامل از داستان و شعر آرش به انگلیسی و فارسی به عاشقان فرهنگ ایران پیشکش می شود. برای تهیه مجموعه آرش کمانگیر و آثار ایران آدیو بوک به وبسایت ما www.iranaudiobook.org مراجعه کرده و یا از طریق شماره های زیر با ما تماس بگیرید. بگرفت کار حسنت چون عشق من کمالی، خوش باش زان که نبود این هر دو را زوالی. در وهم می نگنجد کاندر تصور عقل آید به هیچ معنی زین خوبتر مثالی. شد حظ عمر حاصل گر زان که با تو ما را هرگز به عمر روزی شود وصالی. آن دم که با تو باشم یک سال هست روزی، وان دم که بی تو باشم یک لحظه هست سالی. چون من خیال رویت جانا به خواب بینم، کس خواب می نبیند چشمم به جز خیالی. رحمار بر دل من کز مهر روی خوبت شد شخص ناتوانم باریک چون هلالی. حافظ مکن شکایت گر وصل دوست خواهی، زین بیشتر بباید
بر هجرت احتمالی. رفتم به باغ صبح دمی تا چنم گلی، آمد به گوش ناگهم آواز بلبلی. مسکین چو من به عشق گلی گشته مبتلا، و اندر چمن فکنده ز فریاد غلغلی. می گشتم اندر آن چمن و باغ دم به دم، می کردم اندر آن گل و بلبل تأملی. گل یار حسن گشته و بلبل قرین عشق، آن را تفضلی نه و این را تبدلی. چون کرد در دلم اثر آواز عندلیب، گشتم چنان که هیچ نماندم تحملی. بس گل شکفته می شود این باغ را، ولی کس بی بلای خار نچیده است از او گلی. حافظ مدار امید فرج از مدار چرخ، دارد هزار عیب و ندارد تفضلی. این خرقه که من دارم در رهن شراب اولی، وین دفتر بی معنی غرق می ناب اولی. چون عمر تبه کردم چندان که نگه کردم، در کنج خراباتی افتاده خراب اولی. چون مصلحت اندیشی دور است ز درویشی، هم سینه پر از آتش هم دیده پر آب اولی. من حالت زاهد را با خلق نخواهم گفت، این قصه اگر گویم با چنگ و رباب اولی. تا بی سر و پا باشد اوضاع فلک زین دست، در سر هوس ساقی در دست شراب اولی. از همچو تو دلداری دل بر نکنم آری، چون تاب کشم باری زان زلف بتاب اولی. چون پیر شدی حافظ از میکده بیرون آی، رندی و هوسناکی در عهد شباب اولی. زان می عشق که از او پخته شود هر خامی، گرچه ماه رمضان است بیاور جامی. روزها رفت که دست من مسکین نگرفت، زلف شمشاد قدی ساعد سیم اندامی. روزه هر چند که مهمان عزیز است، ای دل صحبتش موهبتی دان و شدن انعامی. مرغ زیرک به در خانقه اکنون نپرد، که نهاده است به هر مجلس وعظی دامی.
گله از زاهد بدخو نکنم، رسم این است که چو صبحی بدمد در پیش افتد شامی. یار من چون بخرامد به تماشای چمن، برسانش ز من ای پیک صبا پیغامی. آن حریفی که شب و روز می صاف کشد، بود آیا که کند یاد ز دردآشامی؟ حافظا گر ندهد داد دلت آصف عهد، کام دشوار به دست آوری از خودکامی. نماز شام غریبان چو گریه آغازم، به مویه های غریبانه قصه پردازم. به یاد یار و دیار آنچنان بگریم زار، که از جهان ره و رسم سفر براندازم. من از دیار حبیبم نه از بلاد غریب، مهیمنا به رفیقان خود رسان بازم.